سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه ویدیو دیگه از طراحی با سالید در خدمتتونم. تو این ویدیو میخوام که یک منیفولد رو ترسیم کنم و یاد بگیریم که چطور از فایلمون سکشن بگیریم و چند تا ابزاری که توی اسکیچ با اونا آشنا شدیم توی فیچر هم با اونا آشنا بشیم. پس وقتتون رو نمیگیرم، بریم طرح کلی رو ببینیم و طراحیمون رو شروع کنیم. این منیفولد ما هست و در آخر ویدیو ازش سکشن میگیریم. بریم طراحی رو شروع کنیم.
خب طراحی ما تموم شد. فایلمون رو سیو میکنیم. حالا بریم که ازش سکشن بگیریم. گزینه سکشن رو فعال میکنیم. همونطور که میبینید میتونید در جهت X و Y و در جهت Z هم اون رو تغییر اندازه بدید. تیک رو که بزنید میتونید مشاهده کنید. با برداشتن تیک این گزینه سکشنتون غیر فعال میشه. خیلی ممنونم از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. فایل نقشه رو داخل کانال تلگرام قرار دادم. میتونید مراجعه کنید، ازش استفاده کنید. امیدوارم که ویدیو براتون مفید باشه. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعد.